سلام، به یه ویدئوی دیگه خوش اومدید. توی این ویدیو قراره با این نخ جذاب ایرانی که جنس پنبه‌ای و خنک مخصوص تابستون داره کار رو ببافیم. لینک تهیه این نخ براتون بخش دیسکریپشن میذارم. یا اگه کانال تلگرام دارین میتونین به کانال تلگرامم سر بزنین. برای این باف شما به قلاب شماره 2.5 احتیاج دارید. اگر دارین به این ضخامت نخ کارتون رو اجرا میکنین. اگر کانوای مشابه بخواین میتونین از نخ آلیز دیوا یا امثال این استفاده کنین. کار باز هم لخت و ظریف و تابستونی میشه و قلاب مناسبش هم مجدد همین قلاب شماره 2.5. به متر احتیاج دارین و یه تعداد هم مارکر. من کار رو براتون در ابعاد کوچیک میبافم که فقط پترن کار رو بدونین، اما برای اینکه بدونید چه سایز چه اندازه در نهایت برای سایز خودتون باید داشته باشیم در بخش دیسکریپشن حتما لحاظ میکنم و متراژ و تعداد دونه هایی هم که برای بافت خودم اجرا کردم رو هم براتون در ادامه ویدیو حتما عنوان میکنم. پس لطفا تا انتهای ویدیو یک بار آموزش رو کامل ببینین. اگر سوالی بود بخش دیسکریپشن حتما مطالعه کنین و یا از کامنت ها برام سوالتون رو بنویسین که من در اولین فرصت پاسخگو باشم. همونطور که ملاحظه میکنید یک بافت به طول و درازاست که قرار بخش جلو و پشت لباس همزمان بافته بشه، به این شکل که شما بخش رو و پشت کار روی هم میاد و کارتون رو تشکیل میده. پس ما به دو اندازه احتیاج داریم، یک اندازه دور سینه و دو اندازه قد لباس. فرض کنین لباستون یک همچین طرحی داره و قدی که شما باید اندازه بگیرین. ببینین این بخش، این قسمتی که الان دارم نشون میدم میشه اینجای کار. خب میشه این بخش، میشه این قسمت لباس میشه اینجا. خب پس اندازه اینجا تا سرشونه تا قسمت قد لباس هر اندازه هست، این اندازه X خب باید ضرب در 2 بشه. خب بشه اندازه کل. ببینید این اندازه که بهتون میده کار، این میشه طول کل درازای لباستون. برای لباس من 110 سانتی متره. شما میتونید 110 تا 120 سانتی متر اگر میخواین قد کار برای روی شلوار مناسب باشه. من میخوام پانچم حالت کراپ وایسه و برای همین اندازه قد کار رو کوتاه‌تر در نظر گرفتم. کشش نخ رو هم در نظر میگیرین و در نتیجه بافتتون رو طوری در نظر میگیرین که به نهایت به اون اندازه‌ای که میخواین برسه. ببینین وقتی من این کار رو متر بزنم، اندازه نهایی این کار ببینین حدود 110 سانت میشه. خب اندازه درازای کار منه. من این اندازه رو با تعداد 93 پایه بادومی بافتم. پس تعداد پایه بادومی من 93 تا بود. ببینید با نخ شما تعداد پایه بادومی شما باید چه تعدادی باشه. برای شروع شما به 93 تا پایه بادومی احتیاج دارید. پایه بادومی به چه شکلیه؟ گره اول رو میبافم. گره اول رو میزنیم، 3 زنجیره، یه حلقه و بخش به قسمت دونه اول پای بلند میبافم. این میشه یک دونه پای بادومی. پای بادومی دوم 1 2 3 تا زنجیره و از این نقطه ببینین 1 2 3 تا زنجیره از نقطه اول. خب
پای بلند می بافم. مجدد 1 2 3 از پایه از این قسمت اول یک پای بلند و همین رو باید ادامه بدم. پای بادامی ها کدوم میشن؟ ببینین هر یک دونه میشه پای بادامی. 1 2 3 4. الان اینجا من 4 تا پای بادامی دارم. به 93 تا پای بادامی احتیاج دارم تا تعدادی که میخوام اندازه بشه. حالا من برای این نمونه تعداد رو کمتر میبافم، اما باید تعداد پای بادامی های شما هر تعدادی که هست مضرب فرد باشه. درسته؟ عدد فرد باشه. زوج باعث میشه پترنتون دچار مشکل بشه. به تعداد مد نظر پای بادامی بافتیم. خب و الان قرار پترن رو شروع کنیم. 5 زنجیره برای شروع رج می بافیم. خب فقط برای ابتدای این قسمت 5 زنجیره بافتم. این پنجمین زنجیره یک حلقه روی قلاب میندازم و از همین جایی که پای بلند آخری بافته شد، از همین نقطه که پای بلندهای بادامی رو میبافم پای بلند میگیرم. 1 2 زنجیره، یک پای بلند روی بادامی. خب تا انتها تکرار میکنیم. به انتهای رج رسیدم، دونه آخر رو بافتم و الان 3 زنجیره می بافم. باف رو می گردونم و در فضای 2 زنجیره رج قبل 2 پای بلند می بافم. 1 2 یک پای بلند روی پای بلند قبلی. مجدد 2 تا پای بلند در فضای زنجیره بعدی. یک پای بلند روی پای بلند قبلی. تا انتهای رج این کار رو تکرار کنین که تماما پای بلند باشه. 2 تا پایه آخر رو هم بافتم و روی 3مین زنجیره پای بلند آخری رو می بافم. این دونه آخره. حالا بافت رو برمیگردونم و باید 3 زنجیره ببافم و روی این پایه 1 پای بلند ببافم. خب برای شروع 5 زنجیره و 2 تا پای بلند رها می‌کنیم روی 3مین پایه‌ای که این قسمت میاد. روی 3مین پای بلند نیمه می بافم. نگه می دارم. دوباره 1 2 3. این 3 تا باید هر 3 نیمه بافته بشن. پایه های نیمه. 4 پای بلند نیمه در نهایت داریم. همه حلقه ها رو با هم دیگه می بافم. 1 زنجیره بست. دیدین؟ به این شکل. مجدد 5 زنجیره و دوباره 2 تا پای رها 1 2 روی 3مین. روی هر پایه 1 پای بلند نیمه. 2 3 4. به این شکل.
به انتهای رج که رسیدین مجدد 5 تا زنجیره و به آخرین دونه یک پای بلند میبافیم. خب به این شکل کار رو برمیگردونیم. 1 2 3 4 5 تا زنجیره روی این قسمت تو فضای زنجیره‌ای یک پای کوتاه میبافیم که به این شکل کار در بیاد. خب حالا دوباره 1 2 3 4 5 زنجیره روی فضای زنجیره‌ای رج قبل یک پای کوتاه میبافم و تا انتها این کار رو تکرار میکنم. به انتها که رسیدین 1 2 3 زنجیره یک حلقه رو قلاب به پای بلند رج قبل یک پای بلند میبافیم. خب حالا کار رو برمیگردونیم و مجدد 3 زنجیره و همین نقطه یک پای بلند میبافیم. به این شکل 2 زنجیره روی زنجیره وسط یا زنجیره سوم توی این فضا 4 پای بلند کامل میبافیم. 1 2 دوباره 3 و 4. 2 تا زنجیره ببینید بعد به این شکل در بیاد. 2 تا زنجیره دوباره توی فضای 5 زنجیره‌ای روی زنجیره سوم 4 تا پای بلند. 1 2 3 و 4. این کار رو تا انتها ادامه بدین. به دونه آخر که رسیدیم 2 زنجیره و روی سومین زنجیره قسمت شروع یه پای بلند میبافیم. به این شکل. خب حالا 3 زنجیره و به ازای هر فضایی که داریم 2 زنجیره 2 تا پای بلند 1 2 و روی تک تک پای بلند ها هم پای بلند می بافیم. الان این فضا باید 2 تا پای بلند باشه. توی فضای 2 زنجیری آخر هم 2 تا پای بلند بافتم و روی آخرین پای بلند هم یک پای بلند می بافم. این از این و الان دوباره باید کار رو برگردونیم و 5 زنجیره ببافیم. 1 2 3 4 5. ببینین در اصل اینجا الان از این نقطه مجدد میخوایم رج رو تکرار کنیم. فقط این قسمت شروع چون با این قسمت شروع متفاوته میخوام براتون مجدد توضیح بدم. 5 زنجیره میبافیم برای شروع مثل این قسمت. خب و الان باید 2 تا پای فاصله بندازیم روی پایه سوم یک پای بلند کامل ببافیم. 2 تا زنجیره 2 تا پای از قبل رها میکنیم روی پایه سوم پای بلند میبافیم. 2 تا زنجیره 2 تا پای از پایین رها پایه سوم پای بلند میبافیم. این کار رو هم تا انتها تکرار میکنیم. از اینجا به بعد دیگه رج
تکرار میشه، این پترنمون تکرار میشه. خب شما حالا دقت کنین، بعد از این که پترن رو میبافین باید حساب کنیم به چه اندازه‌ای باید این کار برسه. این اندازه باید پهنای نیمه 1 سمت رو بهتون بده. در اصل سمت جلو و سمت پشت کار همزمان داره بافته میشه. ببینین الان من این قسمت رو که بافتم، قد لباسم فقط میشه این اندازه، میشه قد لباسم. خب این کار میشه به این شکل، خب این میشه به این شکل و الان این قسمت بخش از اینجا تا اینجا میشه این محدوده. پترن رو براتون اندازه میگیرم تا اون اندازه‌ای که میخواستم. ببینین این کار رو قشنگ فرض میکنیم که بعد از بخار و بعد از اتوه، چون کار یه ذره خودش رو باز میکنه. من اندازه دور سینه تقسیم بر 2 حدود 46 بعد در نظر بگیرم. بهتون گفته بودم این اندازه رو 5 الی 10 سانت کمتر ببافین. الان باید حدود 36-37 باید بافته باشم. خب درست طبق چیزی که بافتم الان حدود 36-37 اندازه 1 سمت لباس منه. خب اندازه 1 سمت لباس منه که رو و پشت کاره. الان بافت به 2 مرحله تقسیم میشه. یکی این مرحله رو باید بیام ببافم، خب یکی برای قسمت پشت، یعنی قسمت بالای کار، بالای لباس که میشه این قسمت پشت کار. خب الان بهتون نشون میدم. یکی باید برای اون قسمت ببافم. پس بافت من الان 2 تیکه میشه. خب من این اندازه رو باید چی جوری در نظر بگیرم؟ وقتی کار رو روی هم میذارم باید قد یقه رو تخمین بزنم. ببینین لبه روی لبه کار میره و 1-2 سانت از بالا پایین تر. ببینید این قسمت لبه روی لبه کار، قشنگ کار رو میذارین روی هم دیگه و حدود 2 الی 3 سانت. ببینین 2 الی 3 سانت از قسمت وسط به پایین پشت علامت میذاریم و از قسمت وسط به قسمت پایین حدود 15 سانت، حدود 15 سانت مارکر میذاریم. خب این اندازه‌ای هستش که من برای بازی یقه در نظر گرفتم. حالا این کارو چیکار میکنم؟ 1 سمت باف رو حالا باید از این قسمت شروع تا جایی که علامت گذاشتم به یک اندازه ببافم. خب میام اندازه یک الگوی پترن، یعنی من از این نقطه الگو شروع کردم، این تر رو میخوام این قسمت بندازم. این کار رو این سمت میبافم و مجدد برای این سمت لباس هم از این نقطه به این اندازه باید ببافیم. خب دوستای قشنگم نگاه کنین، ببینین 2 سمتی که گفته بودم رو به همون نسبتی که مارکر گذاشته بودم بافتم، قسمت جلو و قسمت پشت. الان برای اینکه نیمه بعد رو ببافم باید چیکار کنم؟ ببینین پترنی که قرار بود با هم دیگه برای بخش جلو و پشت تیکه یقه نگه داریم دقیقاً پترن کاملی بود که توی اول ویدیو آموزششو گفته بودم. یعنی از این بخش توری تا بخش توری بعدی، یعنی فقط این قسمت میشه برای بخش جلو و پشت یقه. بعد الان باید این قسمت رو کامل کنیم و همین میزان رو برای این سمت بذاریم. برای اینکه کارتون خیلی قشنگتر و زیباتر بشه باید بعد از اینکه
یک سمتش رو میبافیم. ببینید سمتی که از این سمت توری بافتش شروع میشه میاد به این نقطه. خب و از رج بعد قرار بدنه سمت مخالف رو ببافیم. این قسمت نگه میداریم و از این نقطه بعد از اینکه باف رو کامل کردیم به پترن یکی به آخر که رسیدیم بافت میاد اینجا. دیگه توری این مرحله رو نمی بافم. توری این مرحله همزمان با زدن نوار زنجیره به اختلاف و تعدادی که اینجا هست. خب دونه های اینجا رو باید دونه دونه بشمارم. خب تعدادش رو میشماریم و از این نقطه تا این نقطه زنجیره میبافیم. تا اینجا برای این سمت یک گره میزنم که بافت کامل بشه و باید الان بچینم. این میره کنار و 1 2 3 49 زنجیره بافتم. ببینید دونه های زنجیره رو خیلی آزاد گرفتم که مثل این قسمت وقتی بافت آزاده زنجیره هم آزاد بشه به همون نسبت. و الان ببینید این اندازه با این اندازه این سم باید هماهنگ باشه. حالا میام به قسمت اول این سمت همین طرحی که باید بافته بشه رو میبافم. ببینید یه حلقه روی قلاب میندازم. خب باید پای بلند به شروع سمت بعدی بزنم. ببینید به این شکل. و الان همین طرح رو باید ادامه بدم. دوباره 2 تا زنجیره، 2 تا پای رها و از رو پایه سوم دوباره همون طرح رو باید ببافم. 2 تا زنجیره روی بعدی. دقیقا مثل تکرار رج‌های قبل. خب دیدین الان این سمت و این سمت هم در بیارین. به انتها که رسیدیم باید برگرده کار و الان باید کدوم بخش اجرا بشه؟ این قسمت از طرحمون. پس باید 3 تا زنجیره ببافم و توی فضای زنجیره‌ای 2 تا پای بلند و روی پای بلند ها هم 1 پای بلند بافته بشه. این طرح. تا این مرحله که رسیدین از این به بعدش رو دیگه باید روی این نوار زنجیره ببافید. به این شکل که شما لوپ بالا و لوپ پایین رو کاری ندارید ولی از لوپ پشت ببینید بهترین حالتش اینه از لوپ پشت، یعنی کار رو برگردونین و این دونه‌ای که این پشته دونه دونه پایه بلند ببافید که این قسمت لبه کارتون هم مثل این سمت گندمی وایسه. خب اگه براتون سخته که از همون لوپ بالا بگیرین ولی برای قشنگی و زیبایی کار بهترین حالتش اینه که از لوپ پشتی پایتون رو ببافید. خب من اینو کامل میکنم. خب و همین طرحی که این قسمته به همین تعداد این سمت ادامه میدم. وقتی پترن این قسمت برای قسمت روبروش هم تکرار بشه در نهایت همچین طرحی دارین. تعداد پترن ها همونطور که گفته بودم 6 تا بود و این سمت هم به همون تعداد و همون رج ها 6 تا بافته شد. شروعش رو با پای بادومی بافته بودیم که برای انتهای این کار هم باید همچین طرحی رو اجرا کنیم. ببینیم برای انتها من تا قسمت مشبک هاش رو بافتم و الان میخوام قسمت بادومیش رو اجرا کنم. همونطور که دیدین قسمت آخر که با این رج
تموم شد برای انتها و حاشیه میام این قسمت رج رو برمیگردونم و به این شکل دونه اول رو پای کوتاه می بافم. 1 2 3 روی پای کوتاه می بافم. 1 2 3 روی پای بلند پای کوتاه می بافم. به این شکل. با این کار مشابه بافت بادامی رو اجرا می کنم. لبه انتهایی این بافتم بافته شد و الان ببینید این قسمت کار رو میخوایم حاشیه بافی کنیم. به این صورت این سمت کار و این سمت کار هر دو سم باید حاشیه بافی بشه. حاشیه بافی برای شروع میام اول این قسمت 1 2 3 و همین نقطه 1 پای بلند، توی این فضا هم 2 تا پای بلند می بافم، روی این دونه پای بلند و روی این پایه 2 تا پای بلند و به همین ترتیب روی پایه ها و قسمت اتصال پای بلند می بافم به شکلی که کار چین نخوره و حالت صاف و یک دست باشه. این مرحله پای بلند می بافم یک رج تا انتهای بافته. این قسمت تا انتها بافته شد و الان باید کار رو برگردونیم و آخرین مرحله لبه پایین رو هم ببافیم. بعد از این قسمت آستین رو وصل میکنیم و با هم دیگه کار رو بخار میدیم. ببینید قسمت اول یه دونه پای کوتاه بافتم، 1 2 3 زنجیره، روی پایه بعدی یه پای کوتاه دیگه، مجدد پای کوتاه، پای کوتاه و پای کوتاه، در مجموع 4 تا پای کوتاه. 1 2 3 زنجیره، خونه بعدی مجدد پای کوتاه. 4 تا باید پای کوتاه دوباره ببافم. 2 3 4 مجدد 3 تا زنجیره و پای کوتاه. این کار رو تا انتهای این رج باید تکرار کنیم. این میشه پایین حاشیه این لبه. بافت قسمت پایین به این شکل میشه. این قسمت حاشیه رو کامل میبافین و نقطه روبروش رو هم عیناً همین کار باید تکرار بشه. عین این حاشیه این قسمت هم میبافین. الان من نخو میچینم و میارم برای قسمت یقه رو هم بهتون نشون بدم که باید چیکار کنیم. ببینیم برای قسمت یقه ما دیگه این قسمت پای بلند رو نمی بافیم، فقط با پای کوتاه و 3 زنجیره قسمت حاشیه لبه رو هم برای یقه می بافیم. این علامت ها رو دیگه باید در بیاریم و مثل قبل میایم نخ رو گره میزنیم و شروع میکنیم به بافتن. ببینیم برای این قسمت هم مثل
قسمت های قبل دور تا دور این کار رو ببینین، این دور تا دورش باید بافته بشه. یک، دو، سه. رو پایه بعدی ببینید همین کاری که برای قسمت حاشیه پایین انجام دادیم. یک، سه، این چهار، دیدین؟ یک، دو، سه، چهار، یک، دو، سه. دوباره میاد روی پایه بعدی و دو، سه، چهار. دوباره مجدد پایه بعدی. همین. این حاشیه را برای دور تا دور میبافیم که این یقه کامل بافته بشه. این حاشیه الان باید کامل بافته بشه و نخ دوباره اینجا قطع میشه. یقه کار آماده شد و الان با هم دیگه میخوایم کار رو کامل کنیم. ببینیم شما میتونید به همین شکل هم استفاده بکنیم، ولی من میخوام قسمت آستین رو یه دوختی بزنم که کار کامل و مرتب باشه. ببینید لبه روی لبه کار باید بیاد. خب این قسمت حاشیه پایین دقیق باید روی کار بیاد. قشنگ این کار رو مرتب میکنین، دونه ها روی همدیگه بیان و کار یک دست و مرتب بشه. ببینید اینم قسمت یقه کار میشه. خب از این قسمت آستین اندازه بگیرین. البته حلقه آستین خودتون رو در نظر بگیرین و بر اساس اون حالا بیاین فاصله قسمت بالا رو حساب کنین. ببینید همین قسمت کوتاه دوخت بخوره کافیه. من دو تا لبه‌ای که روی هم میذارم از این قسمت شروع میکنم با سوزن کوک زدن. ببینین این قسمت ها رو به هم دیگه کوک میزنم. خب به این شکل کوک میزنم که دوخت بخوره. پس این قسمت رو فاصله میدم و از این نقطه تا کمی پایین کار یک بازی این قسمت میذارم. از این نقطه تا این نقطه رو میدوزم. کاملا سلیقه‌ایه، میتونه دوخت بخوره، میتونه ندوزین و به دو حالت دیگه استفادهش کنین. ببینین متر که میزنم 20 سانت در نظر گرفتم. از 20 تا حدود بخش 40 سانتش رو میخوام کوک بزنم. بشمارین تعداد دونه هایی که از اینجا دوخت نزدین رو بشمارین. سمت مقابل هم باید عین همین کار رو دوباره تکرار کنین. پس تعداد دونه های این سمت و تعداد دونه های اون سمت باید با هم برابر باشه. حتما این نکته خیلی مهمیه. از این قسمت 1 2 3 4 5 6 7 هشتمی رو علامت زدم که از این نقطه تا این نقطه رو بخوام بدوزم. سمت روبرو هم میام همین کار رو انجام میدم. از قسمت پایین 8 میشمارم و علامت میزنم و همین نسبت رو هم مجدد تکرار میکنم. 1 2 3 4 5 6 7 8. این قسمت رو هم باید بشمارم و این سم دوباره علامت بزنم. برای دوخت از قسمت داخل کار نخ و گره میزنیم.
گره کار هم ببینید یک سمت نخ رو میبریم از یک قسمت دیگه، به شرطی که این قسمت نباشه. خب یه دونه پله رو جا میذاریم، یک بار برمیگرده و مجدد یک پله رو رها میکنم، از یک قسمت دیگه نخ رو عبور میدم. این کار باعث میشه که نخ خودش گره بخوره، اینجا دیگه حالت گره‌ای هم به کار نیفته. بعد قسمتی که علامت گذاری شده، خب دونه به دونه رو به روی هم دیگه باید کار دوخته بشه. اینه از یکی از این قسمت ها سوزن رو میارم بیرون. خب ببینین این قسمت، این دونه روبروی این دونه قرار باید بگیره. خب دوباره این دونه با دونه روبرویش، خب دونه به دونه روبروی هم دیگه کوک رفت و برگشتی میزنیم به همین شکل تا انتها. این یه همچین دوختی میخوره. خب از این نقطه تا این نقطه‌ای که علامت زدم رو باید بدوزم. رسیدیم به قسمت بخاردهی. برای بخاردهی این کار شما نیاز به چند تا سوزن دارین و اینکه اول باید کار رو روی سطح صاف قشنگ سوزن کشی کنین. کار رو به اون سایز و اندازه‌ای که میخواین قشنگ اندازه هاشو میزان کنین تو کار فیکس بشه، قشنگ حالتی که میخواین کار به خودش بگیره مرتبش میکنیم. توی ردیف و توی خط مرحله به مرحله کار رو بخار میدیم. ببینید طرحو جوری تنظیم کنید که دو تا پنل لباس سمت جلو و پشت پترنا توی خط و توی یک راستا باشه. خب ببینید مرحله به مرحله کار رو باید ببریم جلو. خب الان این قسمت که مرتب شده رو بهتون نشون بدم. ببینین از یه فاصله بخار میدم. اتو رو کف اتو رو من نمی چسبونم به بافت، فقط با حرارت اتو کار رو فیکس و ثابت میکنم. بعد اجازه میدم کار خنک بشه. توی مرحله هر جا که نیازه کار رو مرتب میکنین و اجازه میدین کار خنک بشه. مرحله به مرحله باید همین کار تکرار بشه. تنخور این کار رو ببین. بعد از یه بخار ببین چقدر جذاب شد. از دوک دوم یه انقدی موند، یعنی مصرف نخش خیلی خوبه. خودم خیلی لذت بردم. لینک تهیه این نخ رو براتون تو قسمت دیسکریپشن و کانال تلگرام هم میذارم. اگر دوست داشتین میتونی از این نخ تهیه کنین. اگر نه جایگزینش نخ آلیز دیوا یا فیلاتی اسمشو یادم رفت، اون که خیلی نازک‌تره، میتونید از این نخ ها هم استفاده کنین. ضخامت این نخ هرچی نازک‌تر باشه تابستونی تر، پنبه‌ای تر، بهتر، خنک‌تر. نظرتون رو حتما برام بنویسید. لایک یادتون نره. تا ویدئوی بعدی، خدا نگهدار.